دوران جان سخن بر زبانی شیرینی شما داده می شود. بعداً باز به نام خداوند دنیا و دین زبان را کشایم بگویم چنین زی بعد درود رسول خدا سلام خویش را رسانم بر شما. السلام ای مردم همت بلند، السلام ای دوستان و همسنفان و همکرسان محترم. با صدای حافظ خوشخوان امروزه ما مهمانان این دیار دلپسند، لطف فرمایید مهمانان و میزبانان گرامی قدر، همه شما را دوستان عزیز، همسنفان، همکرسان، خوش تباری از دور و نزدیک آمده را به این منزلمان خوش آمدید و خیر مقدم میگویم. اگر از من شما پرسید که دوران تو عاشق شده ای، من در جواب گویم بله، بار شده بودم. و اگر باز پرسید که ای دوران تو چطور عاشق شده بودی، من در جواب گویم آنچنان عاشق شده بودم که هستی و عهد پیمانم را فدای به عهد پیمان کردم. و صد افسوس میخورم که در وجودش اختر از عشق گاه نبوده است، چون توانست که جان و تنش را برای من بیچاره نبخشید، خدا بخشایدش. قلب من را پاره پاره ساخته، از آن پاره ها پاره برایم گذاشت و باقی شبه رویا هم سفر اوست. امروز بدون رویا با هستی همان پاره زنده ام و آن را چون گوهرک چشم حفظ کرده استادم. و حالا که بلندگویک در دست گرفتم و به محبت سخن میگویم، بلندگویک که بیچاره مثل رد و برق میخراشد، برابر من میگرید و درد من باشد باز به درد میآید. ای میکروفون، تو با وفایی، تو زبان و گوش و دل و دیده منی، تو از قلب خود آواز میبراری، تو دوست حقیقی منی که گفته های من را به گوش مردمان میرسانی، تو همراز منی که رازهای مرا میپذیری، با فرمان من عمل میکنی، آتش دل مرا خاموش میکنی. وگرنه من بدود میسوزم و خاکستری راه میگردم. تو باشی به وفاز دل بریان من بخبری، از فراقت به دل من خنجر زدی، با خنده های تمسخرآمیز به دل من آتش زده، و آن آتش ساعت به ساعت، روز تا روز علنگه میگیرد و تو باشی ای آشنای ناآشنا خودت را با نادانی میزنی. تو بی وفایی، تو ظالمی، تو جاهلی، تو قاتلی، تو بی وفاترین بی وفاها و بلحوثترین بلحوثان روی عالم است. من بدون رویا که زنده ام و آن را میخواهم بهر همان شخص فدا کنم که در خاندان ما قرار دارد و میخواهم که خزانستان ما را گلستان عشق سازد و پاسخ نشنیده عشق به انجامم را از پاسخ عشق او خواهم دریافت که امروز در خانه من قرار دارد. دیدن رویان و عالم دیگر، یادیاری بلحوث هر دم بیتابم میکند، یادیاری بلحوث هر دم بیتابم میکند، رفتن راهی کجش آخر خرابم میکند. اون نداشت از درد عشق تنها میخورد از هوس، از هوای بیوفایی هر دم میگیرد نفس. نازنین هایی که دیدم جمله بدیند بیوفا، از کجا دانند که عاقبت میکشند جبر و جفا. دوستان عزیز، همه شما را بار دیگه خوش آمدید میگم و حالا سخن نوبتی رو